چی؟ خب نه ماما چهارشنبهش. من آقا پرتقالم، از دیدنت خوشحالم، دوست تنم قشنگه، نازم نارنجی رنگه، با دست قشنگه نمیدونم ماما. پس زودتر ماما. آبو باز نکن، قد میشه الان. چشم. الان هست، ولی بخوابیم شب قد میشه. آره. خب بیا ماما پس سریع. هیچی رو نباید باز کنیم.
مامان جان. مگه زیر مبل قایم شدنه؟ نه. من مگه میرم زیر مبلت؟ نه. مگه میرم روی الیسا؟ نه. امروز الیسا پاتو داشت اشکال نداره.